با درود. آدریان هستم. به آشپزخونه من خوش اومدین. امروز میخوایم با هم ژله ویترینی درست کنیم. مواد اولیه: پودر ژله موز 2 پاکت، پودر ژله توت فرنگی 2 پاکت، گیلاس 1 پیاله، توت فرنگی 1 پیاله، زردآلو 4 تا 5 عدد، شیر سرد 2 پیمانه، آب جوش 2 پیمانه. تو این ژله شما میتونید از میوه‌های دیگه هم استفاده کنید، اختیاریه و مقدار میوه ها رو شما خودتون میتونید کم یا زیاد کنید. در ابتدای کار پودر ژله توت فرنگی رو داخل ظرفی میریزیم و 1 پیمانه آب جوشمون رو اضافه میکنیم به پودر ژلمون. با یه چنگال کامل پودر ژله و آب جوش رو با هم مخلوط میکنیم. بعد از اینکه مخلوط کردیم ظرفمون رو روی بخار غیر مستقیم قرار میدیم. بعد از اینکه کاملا دونه های ژله توی آب جوش حل شد، یه لیوان شیر سردی که داشتیم رو توی این مرحله اضافه میکنیم. کامل با هم مخلوط میکنیم. مایع ژلمون رو انتقال میدیم به قالب. توی این مرحله قالب رو داخل یخچال قرارش میدیم. بعد از چند ساعت ژله که کاملا خودش رو گرفت از یخچال در میاریم. باید الان 3 قسمت از این ژله رو از قالب خارج کنیم. به این صورتی که دارین میبینین به کمک یه چاقو ابتدا قسمت هایی از ژله رو جدا میکنیم. با یه قاشق این قسمت از ژله رو خارج میکنیم. تیکایی از ژله رو توی ظرفی جدا میریزیم چون به این تیکه ها نیاز داریم. به این صورتی که داریم میبینین 3 قسمت از ژله رو از قالب خارج کردیم. قالب رو دوباره توی یخچال قرارش میدیم و 2 بسته ژله موزی که داشتیم رو توی ظرفی خالی میکنیم و یه لیوان آب جوشی که داشتیم رو اضافه پودر ژلمون میکنیم. با یه چنگال کاملا پودر ژلاتین و آب جوش رو مخلوط میکنیم و ظرفمون رو حرارت غیر مستقیم قرارش میدیم تا کاملا دونه های ژله حل بشه. و در ادامه کار یه لیوان شیری که داشتیم رو به مایع ژلمون اضافه میکنیم و اجازه میدیم از گرما بیفته و انتقالش میدیم به قالبمون. شما اینجا میتونید از ژله آلوورا هم استفاده کنید. من در دسترس نداشتم، برای همین از ژله موز استفاده کردم. قالب رو از یخچال در میاریم. توت فرنگی هامون رو به تیکه‌های کوچیک درش میاریم. نصف توت فرنگی و مقدار گیلاسی که داریم رو توی این قسمت‌های خالی قالبمون قرار میدیم. این قسمت از زردآلو استفاده نمی‌کنیم. زردآلو رو برای قسمت پایانی ژلمون استفاده می‌کنیم. و این قسمت‌ها رو به کمک یه ملاقه از ژله‌ای که داریم پر می‌کنیم تا خود سطح ژله قبلیمون این مایع رو بریزیم کفایت میکنه. دوباره باید قرارش بدیم توی یخچال و بعد از اینکه کامل ژله دوممونم خودش رو گرفت ادامه کار رو با هم ادامه میدیم. اضافه ژله اولیمون رو که در آورده بودیم رو اضافه میکنیم به ژله دومی و به روش بنماری میذاریم کاملا حل بشه. بعد از اینکه کامل حل شد کنار میذاریم و ادامه کار رو با هم میبینیم. بعد از اینکه ژله دوممون هم خودش رو گرفت ما بقیه ژله‌ای رو که داشتیم به کمک یه ملاقه اضافه میکنیم به قالبمون.
و در آخر مقدار زردآلویی که داشتیم رو به قطعات کوچکتر خورد میکنیم و گیلاس و توت فرنگی هم که مونده بود رو اضافه میکنیم به ژلمون. قالب رو دوباره توی یخچال قرارش میدیم و بعد از اینکه کامل این ژله خودش رو گرفت در آخر ادامه کار رو با هم میبینیم. خیلی از شما بینندای عزیزم پیام داده بودین و کامنت گذاشته بودین برام که ژله رو به چه صورت از قالب جدا کردم. یه ظرف رو در نظر بگیرین، آب نباید جوش باشه و نباید ولرم باشه. وقتی که ژله کاملا خودش رو گرفت قالب رو قرارش میدیم توی آب گرم و به این صورت قالب رو توی آب گرم تکون میدیم. یه ظرفی رو هم باید در نظر بگیرید برای اینکه ژله رو توش برگردونیم. کناره‌های ژله از قالب جدا میشه و تکون میخوره. این زمانیه که نشون میده که شما میتونید این ژلتون رو برگردونید. یه ظرفی رو قرار میدیم روی قالب و قالب رو برمیگردونیم و به این راحتی ژله ما از قالب جدا میشه. ژله رو انتقالش میدم به یخچال. در پایان ادامه رو با هم میبینیم. بعد از اینکه ژله رو از قالب خارج کردین 10 تا 15 دقیقه اجازه بدین توی یخچال بمونه. همونطوری که داریم میبینین این ژله طرح و رنگ خاصی داره. حتما این دسر خوشمزه رو تو مهمونیاتون و تو جشناتون درستش کنید و لذتش رو ببرید. مرسی که تا به اینجا بیننده برنامه بودین. ویدیوی آموزشیم رو برای دوستاتون و کانال هایی که توش عضو هستین به اشتراک بذارید. تا یه برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.